دم باشد مکن فکری کم راحت فراغت کن تبسم کن مشو غمگین فقط شکر سلامت کن تسلای دلی خود کن اگر باطینت رنجان و کنج خلوت باشه خدا را ذکر طاعت کن تیمزو دهان بدبو دیلت را گر سیاه کرد جوابش را مده و یک نفس صبر طاقت کن مرنج از هر جهالت دل مترس از عیبت و عمش با آداب مسلمانی برای حق شفاعت کن اگر یا خشمغزی خشتیماغ آب رویت ریخت گناهت را خدا ریزد مشو غمگین عبادت کن اگر نامرد بیناموس و بیننگ یکارت کرد ندادی بر جوابش مشت را خود را ملامت کرد بناخونهای لفظش دلخراش گر خراش دل به گلگشت بیرو از بوی گل دل را طبابت کرد اگر سنگین دل سنگی مصیبت را به سویت زد بدانی کاری الله است بیرو خیر سخاوت کرد مشو غمگین بسیری عمری به حاصل رود روز مشو دل داده دنیا فقط فکر قیامت میکنم یاد خداوندی ودود آن خدای که مرا هستی نمود چشم بر دنیای هستی بکشود پس چرا یاد خدا را نکنم آن خدای نشد از بنده جدا مهربان باشد بخشنده گناه میپذیرد همه را دست دعا پس چرا یاد خدا را نکنم مهربان است که کلان داده مرا دست بازوی روان داده مرا چشم بینا و زبان داده است مرا پس چرا یاد خدا را نکنم مهربان هست او برای یک کس به رضاییش نجنبد سری خس میدهد رزق همه مال مگس پس چرا یاد خدا را نکنم مهر یزدان در دل جانی من است این جهان در روزه دورانی من است مهر یزدان در دل جانی من است این جهان در روزه دورانی من است مرد در بندی گریبانی من است پس چرا یاد خدا را نکنم نام پاکش بگیری شاد شوی با برار از غم آزاد شوی تعصیت گردی و آباد شوی پس چرا یاد خدا را نکنم هر کی از یاد خدا بخبر است مرغی سرگشته به بال پر است در جهانی گذران به ثمر است پس چرا یاد خدا را نکنم فیضی دریا گیلهان نیست مرا با همه بشکمش شکر خدا هست در پیش رحم روزی جزا پس چرا یاد خدا را نکنم بچه بابای کریم جان سلامت باشی خداوند در این دنیا و در اون دنیا خار نکنم